استریمرای عزیز آقا ما باید نقاشی ها الکی آقا. نخندین تو بریم سراغ اصل مطلب. دو تا از اساتید دیجیتال پینت آقای ایران ابجدی. آوردم. به ترتیب استاد گل محمدی معروف GMD. بابک من فامیلی تو نمیدونم. حسینی بابک سید. من حسینی، تو قلب بچه‌ها سید حسینی عزیز که اومدن سید امروز بابک من یه نقاش بسازن. اگه خواهش شما می‌کنم. مثل من یه اسکولین و نمیتونی نقاشی بکشی، این دو تا دوست اومدن امروز ما رو بسازن. پس برو بریم. من که استادی بیش نیستم. این یعنی چی الان؟ خب الان این الان شما شما استادی. این قلم این صفحه به ما یاد بده که تئوریه برادر. خب اوکی بفهم. بفهم. شما هدف داستان آقا الان بعد اول نیتمون رو مشخص کنیم، درسته؟ آقا شما چی میخواید بکشید؟ من راستشو بهتون بگم بچه‌ها، من میخوام مخ یه دختره رو بزنم. جدی میخوام مخ یکی رو بزنم. نقاشه. بهم گفتش که مثلا کارات چی و اینا، من گفتم الان برات میفرستم. میخوام یه چیزی بکشم که بشه مخش بزنم. شما آیدی دختره برای چه آدمایی به کارتون نمیاد نشید. آقا یه چیزی به من بگی من روی این صفحه بکشم. جدی الان من آقا اینو خب شما برمی‌دارم. برای مخ زدن برای مخ زدن. یه قلب بکش یه تیر بزن توش. بذار یکی رو بگی. خب منم همینو بلدی بکشی. خب این که خیلی ساده است. نه آقا نه دیگه. این الان کار من. قلمت این نباید قلب رو صفحه این تیر اصلا توش آها نرفته. خب اوکی. اصلا بعد توش این هم مثل الان- چیزه الان قلبه آقا. میدونی چی میگه وایسا. اینو وایس. قلبه الان به تیره میگه توشه. شما الان برای من یه قلبی بکش که تیر بفهم. توشه. استاد من بفهم. استاد تو رو خدا یه دونه عین همین برای من بکش من ببینم کدوم استاد بهتره. آموزش درست. گرفتم آموزش دیدم. آه، خب خب. شما نه قلم تلوسات بلند آه. شد. چون قلب دو تیکه گرفتیم ممکنه بشکن. آها. خب شما قلب یه تیکه باید بکشین. آقا باید کلفت هم باشه که قلبه. آها. یه قلب ببین زیبا. این بغل قلب درز داره. این اینو باید چی شما شده بعداً است؟ بگیری آه، چون خیلی رد خوب. میشه. خب شما خب. برای اینکه بفهمی که داخلشه اینجوری آها رد نکته خفنی بود. آه. نکته خفنی بود. ولی بعد دقت کنی که این با این یکی نیست. داداش ولی این ورودی شبیه با اون خروجی ایموجی یکی اون نیست. هلو هست که یه رفته یه چیزی توش. شما دارید که دختر میزنید. آها. منو قرار نیست بزنید. ایهام هم یه پارت دیگه بله. قضیه. اینم بعد بیشتر از 3 تا باشه کج میره. پشمام. حالا فکر کن شما میخوای یه چیزی برای دختر بفرستی. ببین شما همه چیزو باید کلی ببینید. دقیقاً. اگه تیر مثلا میخوای بکشی آها. این باید ببینی که آقا این کرو داره مثلا. بعد حالا میتونی اینو بچرخونی مثلا تو خب. زوایای مختلف. ببینی این پرسپکتیو کروهاشو داره. می‌بینی. یا حتی مثلا قلب که حالا این شکلی نیست. درسته. همینم خب شما اگر مثلا اینجوری بهش ماشاءالله. نگاه کنی میتونی پشمام. بچرخونیش. خب استاد همیشه دید تیری داشتن. بعد همه اینا رو گفتم خواستی بکشی اینو نگاه کن. اینا همش خب آخه حالا یه چیزی الان یه داستانی الان اصلا کلا برای این کی مطرح کرد که من با قلب بفرستم؟ یکی به اون گفتم. شما خودت گفت. من گفتم تو تو گفتی گفتی. میخوای مخ آقا شما مثلا فکر کنید میخوام چشمای دختره رو بکشم. بزنش. خب شما همه چیز رو باید از کل بری به جز. درست. من اول کلاس خط باید برم. چشمو همه معمولا تا میگی بکش الان تو من دارم الکی میکشم من رو کاغذ میاد مثلا از اینجا شروع میکنه بعد میگه خب حالا مثلا من بیام اینجوری بکشم و اینا. خب این اصلا اشتباهه. شما باید کلی ببینی ببینی که تو چشمو از اینستاگرام کاسه خب از کاسه وقتی در بیاری چی؟ همینجور میخوای یه تیکه توپه. مدادش کنم که آره. کارات بشه بیاد. ما پیرمرد رو کاغذ کنیم. تکنولوژی پیشرفت کرد. چشمو وقتی شما در بیاری از کاسه یه چیه؟ کره طوره. شما یه کره چشمایی طوره. که یه زیاد گنده بوده. اینه درسته؟ درسته. همیشه هم اولش کم رنگ کار کن که بتونی بعداً پررنگ ترش کنی. وقتی اول پررنگ کار کنی دیگه کم رنگ. دیگه نمیتونی کم رنگ. Susmaz gönlümün yarası. الان خب چشم کلیتشه. حالا بگیم مثلا وسطش هم یه همچین چیزی عالی شد. میاد چی روش چی قرار میگیره؟ آی
شیطان ای شیطان واقعا رجیم. قشنگ بود تریکش. درست بود. بعد اینجا در مثلا این مرحله جای فرقش با اورانوس و ابرو نپتون میشه. چیه؟ آها. این فرق چی؟ زیرم این زیر اینو میبینی؟ آره. میشه دقیقا زیر چشم. ام. اینه شما از کل به جز رفتین. اینجوری نمیای که مثلا اول از اینجا شروع کنی بعد یه چیز بری بخوای تعریف مهم. بعد از اون طریق ولی این وارد برای عمل. کشیدن یه دونه چشم دیگه بس خب نه آقا شما 2 تا چش 2 تا دایره میکشی نه اون دوتا رو نزدیکه. میخوای نکش دیگه اینا باشه. بقیه‌اشو شما بکش خب ببین امین، اگه راست میگی از من میدونم دماغشو بکش 2 تا چشم یه دماغ. دماغش هم دراز در نقاشی کلاسیک میگن ما بین 2 تا چشم یه یه چشم، چشم قرار بله، میگیره. یه این چشم، چیزی بله. که شما کشیدی پشم منم این لا قرار نمیگیره برادر. خب یعنی چی دوتا یعنی چش؟ یا کو الان اگه اینقدر یه دونه دیگه هم بعد اینقدر اینجا باشه آها یعنی این البته فاصله این بین دوتا استاندارد چشمه. بشه. استاندارد بشه آها. دیگه نکن باشه میشه این ممه شد بیشتر آه. خب بین در راست- واسه بین 2 تا ممه یه ممه فاصله نه برو من ندیدم آخه ما بین ممه یک دماغ جا میگیره یه صورت جا میگیره بستگی به ممش داره بعد اینجا شما یه خط صاف از وسط میبینید. خب ام. این خط صاف نیست الان. آره. شما پاک می‌کنی که خط صاف بگیر بازم صاف نیست چون صفحه کرد درست. خب بعد چه اتفاقی میفته این دیگه دست خودته میخوام این دماغ چه دماغی دوست این دماغ گنده دوست مثلا داری؟ عملی یا قوزدار مثلا عملی قوزدار رو قوزدار. بیشتر دوست آه. دارم. عملی قوزدار یا قوزدار. عملی قوزدار مثل خوده روح کار بچه ببینم اوف خیلی خوب ببین میشه. شما کن این قوز بالاش این میشه آها عملی هم یه چیز اینطوریه دیگه درسته؟ آره، درسته. پایین یه تیزی آره. میره بالا. خب اینا. شما این پایین رو داری بعد نباید سوراخات گنده شه چرا؟ چون عملی ها سوراخشون گنده نیست آها خب از این بغل هم ندارن چون دیگه صفر عملی ها چسبوندن. بعضشون ولی سوراخشون گنده دماغشون رو میگن اون توی گذر زمانه که سوراخ گنده میشه برادرم بعد عمل گنده میشه کات میشه نگاه کن. داداش اون ویدیو این کاندومو بود. که ما با هم پر کردیم این خب. قوز. آبرون رفتی تو خیابون یارو ما رو دیدیم که این یارو کاندومیه ببین از الان اینجا یه اتفاق آه میتونه عصبی باشه یا خوشحال خوشحال میشه من خوشحال این نیستم. ابر آدم خوشحال افتاده است آه. این گوشش یه ذره پایین اوکی. درست میگم استاد من عموما ناراحتم خب بیا عزیزم ناراحت نکن چی داری میگی داداش این یه چیز خیلی مریضیه این آدم ناراحتیه که دماغش آمد کرده و آه، دماغش اوکی. این قوز ما بین دماغشه آه. من اینو به خاطر استاد که چیز دوست داره آه، اینا اوکی. همه دوست داری چیز بعد چش گنده باشه یعنی شرقی باشه یا غربی شرقی باشه صفر خط آره، باشه. خط. آه، خط اوکی. ببین چون اینجا اینو میکشی ولی یه کم بیشتر نباید داشته باشه خیلی مریضی این عملی نشه هم بهش میگن چون تو ایران چش بادویی ما نداریم آها نشه بازه دوست این نشه باز حالا بقیه کارو شما دیگه باید با سایه در میاری آقا این بیسشه یه سوال اساسی تر اصلا من سوال. فهمیدم که اصلا این کاره نیستم راجع به این خواهش موضوع می‌کنم. اصلا برای اینکه بتونی دیجیتال پینت کنی باید چیکار کنی اول کلاس بعد- بریم اول بعد ویدیو ببینم تو یوتیوب جدی جدی بگم. جدی اینو جدی بگم اینو واقعا کشه نمیتونه چه نه ولی واقعا یه سری بچه هستن طراحی، جدی بچه‌ها دوست اگر دارم واقعا میخواین دیجیتال پینت یاد بگیرین الان دارم جدی سوال اوکی متاسفانه متاسفانه خیلی خیلی طراحی کنین طراحی آکادمیک مطالعاتی اوکی اینجوری هدفتون موقع طراحی تولید یک اثر نباید باشه باید تمرین کردن باشه تولید نکنید هدفتون تمرین باشه یزی درس چند بار اینو- خیلی مهمه اشواری آقا هی میان به من میگن چیکار کنی آه اوکی تمرین دیدتون باید دید تمرین باشه انگار داری درس میخونی بری فردا امتحان بدی یه چیزی ازش یاد بگیری از هر فرصتی هم استفاده کنید برای طراحی دیجیتال پینت یه تکنیکه بیس قضیه طراحیه پایه هنرهای تجسمی طراحیه شما اگه تو طراحی به یه مهارت مناسب و نسبی برسی که هم زمان بر هم سخت هم تمرین میخواد یعنی فکر نکنید مثلا یه دوره طراحی 3 ماه بگذرونین تمومه طراحی هیچ وقت تموم نمیشه یعنی شما یه آرتیست بزرگ هم بشی باید کنار
تولیدات تمرین طراحی هم داشته باشی. اون استاد داشتیم خدا بیامرزدش، اون موقع هم خیلی پیر بود، الان که نیست بابا. در تایید حرف آقای JMD میگفتش که از دست کشیدن دست نکش. جدی رو میگفت. اما بهتر که خدا بیامرزه. حالا یعنی چی؟ یعنی شما هیچ وقت از اینکه دست بکشی نباید دست بکشی. این چی رو رقم میزنی؟ این همون تمرینی که آقای JMD میگه. دیجیتال پینت یه تکنیکه. مثلا شما میخوای برید چه میدونم یه بوم کار کنید، کار مجسمه سازی کنید. شما وقتی بیس طراحی شناختت و مهارتت این دوتا با هم مهمه. تو طراحی به یه لول خوبی برسه، دیجیتال پینت یه تکنیکه، میتونی واقعا بهت میگم یه ماه اون تکنیک رو یاد بگیر. دیگه بقیه‌اش با خودته که بشینی چه اثری تولید بکنی، طرز فکر چیه، ذوق چیه، دید بصری چیه، ایده چیه، مهارت اجرایی چیه. خود دیجیتال پینت رو یه ماه شما اگر طراحی اون قدرت کافی رو داشته باشه راحت یاد میگیری. حالا میخوای بری توتوریال تو یوتیوب ببینی، میخوای دوره آموزشی برداری، خیلی کار سختی نیست. فوکوستون رو بیشتر بزنید. فوکس دراوینگ. خب آقا بیایم ببینیم گام بعدی چیه. بعد که من طراحیمو قوی کردم و از تکنیک دیجیتال پینت استفاده کردم، اون وقت چی کارات بکنم؟ الان من و بابک رو ببین. خب الان بازار کارتون چه شکلیه؟ مثلا الان من طراحی بلدم، دیجیتالم بلدم. درست. نوع سفارشایی که مثلا بهتون میخوره. مخ باش نزدم. میخوام ببینم که مصرف این کار مثلا توی چه چیزی اتفاق میفته. حالا الان واقعا دوباره سواله دارم. به جز مخ زدم میخوام بدونم که آقا مثلا یه کمپانی میاد بهتون مثلا یه لوگو سفارش میده، چون مثلا میبینی من تصورم اینه که خب یه گرافیست این کار انجام میده. درست میگم؟ اگه اشتباه میگم ببین لوگو رو یا مثلا چه میدونم یارو با شمشیر اینجوری وای میسه میگه نقاشیمو بکشین. میدونین چی میگم؟ دقیقاً مصرفش کاری که شما میکنی تو چی اتفاق میفته؟ مصرف دیجیتال پینت. دقیقاً. ببین دیجیتال پینت یارو آره اصلا رفتی. ببین هیچ شما از دست کشیدن دست نکش. خب دیجیتال پینت که حالا بستگی داره ببینید تو چی میخوای استفادهش بکنید، ولی یه هنر کاربردی محسوب میشه تو زیر شاخه تصویرسازی. یعنی از نقاشی جدا میشه. نقاشی فاین آرت، یعنی شما یه آرت ورک تولید میکنی، بحثش جدا میره تو شاخه فاین آرت. تصویرسازی که دیجیتال پینت هم زیر شاخش میتونه باشه، توی اینداستریه، یعنی تو صنعت کاربرد بیشتری داره. که توی ایران چون ما نه کمپانی گیم سازی خیلی درستی داریم، نه انیمیشنی به صورت درست میاد، توی فیلمامون VFX داریم، نه استوری بورد میزنن. حالا جدیدن یه کارایی میکنن ولی خیلی مصرف درستش اینجا نیست. یه سوال این وسط برام پیش اومده، یعنی تصویرسازی با دیجیتال پینت متفاوته یا تصویرسازی اشل کلیه و دیجیتال پینت بخشی از تصویرسازی میتونه با تکنیک‌های مثلا دستی باشه، برای کتاب باشه. پس یه تکنیکیه برای ایجاد تصویرسازی. درست میگم؟ دیجیتال پینت تو برای تولید تصویرهای فانتزی و مثلا چه میدونم یه چیزی که مربوط به کار خودم باشه، مثلا همیشه کانسپته. ما می‌خوایم مثلا یه صحنه درست کنیم یا مثلا کانسپت اینو می‌خوایم اجرا کنیم، اونم یه جور تصویرسازی که مثلا اگه میام بهتون میگم چون میخوام دیجیتال دیجیتال پینت نباشه ولی تو زیر شاخه سی جی قرار خیلی اسکچ دستی میزنن بعد اجرای دیجیتال میکنن. پس یعنی بیشترین کاربردش ممکنه مثلا تو گیم اتفاق بیفته، تو سینما میتونه اتفاق بیفته. این سفارش هم وجود داره که مثلا بالفرض یه لیوان پیدا کردم، شما مثلا برای این لیوان یه تصویری درست کنید. خب اینجا چه فرقی با گرافیست پیدا میکنه؟ شما بخش تصویرشو ببین گرافیست میاد لیات میبنده، میاد مثلا چه میدونم نشان میذاره، هزار تا کار دیگه میکنه. ولی همون کار خاص مهمه. ببین گرافیست میاد بخش تایپش و بخش مثلا دیزاینش رو جایگذاری ما کسی داریم که دقیقاً فقط با مثلا فونت و این چیزا سر کله بزنه. یعنی مثلا آیا این باز به عهده گرافیسته یا نه یه جور کار جدایی؟ فونت دیزاینرها هم هستن دیگه، بهش میگن فونت دیزاینر. همون گرافیسته که مثلا حالا تمرکزش روی تایپوگرافی. اوکی این بال. ولی لزوما این هم هست که تصویرساز باید با فونت سر کله بزنی. ببین اگه وارد باشی رو گرافیک خیلی کمکت میکنه. من خودم تو کارام به نظرم خودم مثلا نکته مثبتی که داره تسلط نسبی خودم رو گرافیکه، چون من مثلا گرافیکم کار کردم زیاد و دید گرافیکی داشتن توی ترکیب بندیت خیلی کمک میکنه.
میخوام اسم اون دختره رو اینجا بنویسم. خب شما اولی که از خط برو. مهلا. مهلا. حالا شما چی کار دارین؟ نوشتی ولی باحال شد. نه خوب ننوشتم، قشنگ نشد. الان تو بخوای بنویسی مهلا رو چجوری بنویسی؟ من یه دوست تو پیش دبستانی داشتم اسمش مهلا بود. من فوت اولین دختری که تاچش کردم. تاچ. نه نیستمش. مال خودم مولا نیستم. شد. تو چی؟ من بلد نیستم. تو هم یه دونه منم تست بلد بزن. ببین اینجور چیزا رو ولی شما با سرکش میتونی قشنگ‌ترش کنی. آها یعنی چجوری؟ نه چی بودی؟ انگلیسی‌ش هم نوشتم. مونو مهلا. اگه بیشاره بگم تلخ باشه مونو مهلا. حالا برای اینکه یه جنبندی کنیم، برای اینکه این دوستانمون جنبندی برم بچه سمت هیچ این وقت از قضیه. دست کشیدن دست نکشی. بقول یه چیزی که خیلی مهمه همه از سوال کردن اینه که دانشگاه بریم یا نریم. نه. دانشگاه اوکی. من تو رفتی دانشگاه؟ من رفتم. تو رفتی تو؟ من ترم یک انصراف. تو یه ترم یک من انصراف. ترم آخر انصراف. شما نظرتو بگو. ببین دانشگاه خوبه که ترم آخر انصراف انصراف؟ بدی، جدی میگم. این دانشگاه رفتن باحاله، یه سری آدم میبینی، یه سری جمع و کامیونیتی هستن که باحاله باشون مراوده کردن و رفت و آمد کردن، خوشم میگذره واقعا. ولی من شخصا فکر میکردم برم دانشگاه خیلی خفن‌تر میشه زندگیم، خیلی چیز قرار یاد بگیرم. رفتم و سال اول افسردگی کشیدم به خاطر اینکه واقعا چی بهم دست نمیاد. عاشقت شدم. از دست کشیدن دست الکی نخوام تو استریم. راستی تو مخاطب استریم آگاهه، میفهم. بچه این یوتیوب استریم از اول داری اشتباه میزنی. چون من اصلا بلد نیستم. من فقط طراحی بلدم. دست کشیدن دست نکش. خب و میگم من که واقعا هیچی بهم نتونست ببینن که یه سال افسردگی بهم داد و اصلا من الان پیشنهاد بهتری. آره. دانشگاه اگر که شما پیگیر باشی خودت، چون اونجا به نظر من خیلی چیزی به تو یاد نمیدن. خودت اگر پیگیر باشی بری اونجا مثلا از روابطی که اونجا درست میشه استفاده کنی، بری استاد خوب به هر حال حالا توی دانشگاه یکی دوتا پیدا میشه. ما هم داشتیم. ولی اگه بری اونجا صرفا سر کلاس بیای نه، ولی خودت اگه پیگیر باشی خوبه، میتونه بهت کمک کنه. خوشم میگذره، کانکشن میتونی بزنی، میتونی مثلا شما اگر یه آرتیستی هستی، مثلا موزیسیانی، مثلا از کار خودم مثال بزنم، این حلقه دوستانی که داری محدوده. وقتی وارد دانشگاه میشی شما با کلی موزیسین دیگه آشنا میشی، میتونی بری با اونا مثلا ساز بزنی، با اونا وقت بگذرونی، راجع به آرت صحبت کنی، اون به تو یه چیز اضافه میکنه، تو به اون یه چیزی اضافه میکنی، یک تعاملی تو دانشگاه شکل میگیره که اون به نظر من اگر بتونی درست ازش استفاده بکنی سازنده است. ولی من شخصا ترجیحم این بود که خودم برم پیگیر اون تایتلایی باشم که نیاز دارم، یعنی مثلا طراحی، تاریخ هنر، مبانی، اینا رو من خودم رفتم خیلی جدی پیگیری کردم و کار کردم. ولی من کاراکترم اینجوری بود. اگه شما کاراکترتون کسیه که تو محیط دانشگاه راحت تره، دوست دارین یه ذره اجتماعی باشین، اشغال کنین مثلا اینا، خوبه. ولی من اگه میرفتم دانشگاه حس میکنم خودم سرعت یادگیریم خیلی پایین‌تره. دو تا سوال دیگه یعنی راهی که تو 4 سال خودم رفتم تو دانشگاه 10 سال باید میرفتم. خب حالا یه چیز دیگه هم که خیلی برام مهم بود این بود که حالا چون برای خودم پیش اومده میخوام بپرسم ازتون. شما که 12 ترم 8 ترم رفتم. من 12 ترم رو رفتم پر کردم. فشار نیار. آقا نکتهش اینه سوره داشت حل میشد. آره من تو همه دانشگاه بودم خدایی، ولی سوالم اینه که همه جا میرفتم سر میزم، همه رو مالیدم. اینه سوال که آقا اصلا هنرستانم بریم یا نریم؟ آره. هنرستان از دید منم خوبه، یعنی به نظرم تنها جایی که اشتباه میکردم دقیقا این بود که من نباید مثلا سال اول و دوم دبیرستانم نباید میرفتم رشته ریاضی، باید میرفتم هنرستان. اون تایم شما یه آتش و یه شوری داری برای یادگیری تو سن مثلا 17 تا 19 که اونو بهتره بری تو هنرستان و بشینی کار کنی. واقعا بشینی کار کنی. اون تایم چون شما خیلی درگیر چه میدونم زندگی هنوز نشدی به اون
آره دانشگاه خیلی متفاوت میشه ذهن تو قشنگ میتونی بذاری روی کارت روی کارت و خیلی سازنده است مهندسان به شرطی و که آموزشگاه خودت طور پیگیر چی مثلا بچه‌ای که دارن الان کلاس برگزار میکنن از اساتید گرفته تا باشی. بچه‌های دانشگاهی کلاس گرفته به نظر من کلاس طراحی پایه یه دونه کلاس باید بری حتما که چون شما اگر از یه فضای جدایی میخوای وارد فضای هنر شی خودت بیس تنها حضرت شاید نتونی ولی یه کلاس واقعا خوب و آکادمیک باید پیدا کنی که من حداقل الان چیزی تو ذهنم نیست که معرفی کنم باید بگن آره معرفی نداره چون برید واقعاً توی قضیه یه ذره ببینید چی اصلا داستان و چند با تا یوتیوب بچه‌ها نمیشه اینو یاد شروع- گرفت نه میخوام نه بگم نه. که اگه آکادمیکو به نظر آکادمیک من یه کلاس باید بری میمونه رو درخت نشسته بود بعد زرافه میاد بهش میگه چطوری میمون چه خبر میگه چی بابا نشستم رو درخت موز میزنم ای شیر میزنم بعد زرافه میگه میره بعد فیله میاد میگه چطوری میمون چه خبرها چی بابا یه نشستم رو بلاگی جدا کنی خب بگو بزن این وسط جوک میگه بزن. نشستم چی رو درخت برای خودم دارم موز میزنم شیر میزنم اینو دارم برای خودتون میگم آن دیگه نذار میذاره دوباره روباهه میاد روباهه میگه چطوری میمون چه خبر میگه چی بابا نشستم رو درخت دارم موز میزنم بعد یهو شیره میاد شیره میگه به به چطوری میمون چه خبر میگه چی بابا نشستم رو درخت موز میزنم کشیر میگم واقعا خداحافظ آی بچه دمتون گرم مرسی واقعا بریم ریم کجا بچه دمتون گرم مرسی که تو این برنامه با همون بودین اگه این برنامه به کارتون اومد سوالی داشتید آره از اساتید این کار سوال کنین حتما جوابتون رو میدیم و محلا فالون کن امیر دات خداحافظ. GMD